سرخط خبرهای بسیار مهم. دستور طالبان برای بندیدن تمام مرزهای افغانستان در سراسر کشور. هیچ کس نمیتواند دیگر از افغانستان بیرون برود. بریتانیا روسیه را تا آخرین حد منزوی کرد. کمک ژاپن به اوکراین خشم پوتین را برانگیخت. آمریکا در بلاروس و روسیه همه دیپلمات‌هایش را تعطیل کرد. در درگیری روبرو میان جبهه مقاومت و طالبان، نترسرین قماندان جبهه مقاومت پس از خونریزی کشته شد. سلام به کانال ما، خوش آمدید. دستور طالبان با تمام مرزها. افغان‌های همکار با آمریکایی‌ها اجازه خروج از کشور ندارند. روزنامه 8 صبح سند منتشر کرده است که موجب آن امارت اسلامی و تمام فرودگاه‌ها و بندرگاه‌ها دستور داده تا مانع خروج افغان‌های همکار با نیروهای ناتو و آمریکایی از کشور شوند. در این سند که تاریخ آن مربوط به 20 روز پیش 19 دلوه است، بر اساس هدایت معینت ارشد امور امنیتی وزارت داخله امارت اسلامی، افغان‌هایی که با دعوت و خواست ناتو و آمریکایی‌ها قصد خروج از افغانستان را از هر طریق دارند، جلوگیری به عمل آید. این مکتوب توسط شیر محمد شریف، رئیس عمومی پلیس سرحدی وزارت امور داخله امارات اسلامی امضا شده و برای همه مدیریت‌های عبور و کنترل کمیساری‌های مرزی زمینی و مدیریت عبور و کنترل میدان هوایی‌های کشور ارسال شده است. در همین حال، ذبیح‌الله مجاهد سخنگوی طالبان روز گذشته در یک نشست خبری گفت که از خروج افرادی که بدون دلیل موجع قصد مسافرت به خارج از کشور را دارند، جلوگیری می‌شود. آقای مجاهد در این نشست همچنین بر روند عملیات تخلیه افغان‌های آسیب پذیر توسط نیروهای خارجی اشاره کرده و گفته است به آمریکایی‌ها گفته شده بود که آنها می‌توانند افرادی را که نسبت به آنها نگرانی دارند با خود ببرند، اما این روند دائمی نیست. ذبیح‌الله مجاهد همچنین گفت که از این پس خانم‌ها نیز بدون محرم شرعی اجازت مسافرت به خارج از کشور را ندارند. برای آن دسته از محصلان خانم که بورسیه های تحصیلی به دست می آورند و باید برای تحصیل به خارج از کشور بروند، نیز در آینده راه حل سنجیده می شود. خبر بعدی، جانسون. نخست وزیر بریتانیا تازه گفته است روسیه باید منزوی تر شود. بوریس جانسون نخست وزیر بریتانیا می گوید که روسیه به دلیل حمله بر اوکراین باید از سیستم مالی بین المللی منزوی شود. او روز دوشنبه در توییت نوشته است که این کشور روسیه را بیشتر از پیش از سیستم مالی بین‌المللی منزوی کرده است. جانسون تاکید کرده است که بریتانیا در همکاری با شرکای خود و اعضای G7 مصمم است که به دلیل اقدام نفرت انگیز و ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه علیه اوکراین شدیدترین تدابیر اقتصادی ممکن را علیه او اعمال کند. نخست وزیر بریتانیا در این توییت تاکید کرده است که پوتین باید شکست بخورد. بریتانیا در تازه‌ترین اقدام برای قطع ارتباط مؤسسه‌های مالی مسکو از بازارهای غربی، ترانکش‌های بانکی با بانک‌های مرکزی روسیه را ممنوع اعلام کرده است. این اقدامات سبب می‌شود که مؤسسه‌های مالی بریتانیا امکان انتقال بانکی با وزارت دارایی روسیه و صندوق ثروت دولتی این کشور را نداشته باشند. گفته می‌شود که این تصمیم شرکت‌های روسی را از نشر اوراق بهاردار قابل انتقال و ابزارهای بازار پول در بریتانیا محروم میکند. گفتنی است که تحریم‌های جدید بریتانیا، محدودیت‌های بیشتر علیه مؤسسه‌های مالی روسیه، اقدامات برای تقویت محدودیت‌های تجارتی و جلوگیری از دسترسی برخی بانک‌ها به استرلینگ و تسویه پرداخت‌ها از طریق بریتانیا را شامل است. خبر بعدی، ژاپن 100 میلیون دلار به اوکراین کمک میکند. ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین اعلام کرده است که دولت ژاپن 100 میلیون دلار به این کشور کمک می‌کند. رئیس جمهور اوکراین روز دوشنبه در توییت نوشته است که با فومیو کشیدا نخست وزیر ژاپن صحبت تلفنی کرده است. زلنسکی به نقل از نخست وزیر ژاپن گفته است که آن کشور 100 میلیون دلار به علاوه 100 میلیون دلاری که پیش از این تعهد کرده بود به اوکراین کمک می‌کند. نخست وزیر اوکراین گفته است که ائتلاف واقعی جهانی ضد جنگ علیه روسیه در حال فراگیر شده است و گفته او ژاپن تعهد کرده است که از وضع تحریم‌های سخت جهانی علیه روسیه حمایت می‌کند. از حمله نظامی روسیه بر اوکراین 5 روز می‌گذرد. در این مدت روسیه با تحریم‌های گسترده جهانی مواجه شده است.
گفتنی است که تا اکنون بیش از 30 کشور حریم هواییشان را برای روسیه بسته است و روسیه همچنان در مقابل آن برای 36 کشور اروپایی حریم هواییش را بسته است. قابل یادآوری است که ولادیمیر پوتین گفته بود کسی که به اوکراین کمک کند و علیه روسیه ایستاد شود با تمام قوت بالای آنها حمله کرده و آنها را نابود خواهند کرد. اکنون می‌پردازیم به خبر بسیار غم‌انگیز. خبرهای تازه و نزدیک به حسیب خواهی مرکز که به دسترس ما تازه قرار گرفته است. یکی از قماندانان و زیردستان او تازه در جنگ علیه طالبان که چند قبل در شتل رخ داده بود بر اثر خونریزی بسیار زیاد کشته شده است. حسیب قای مرکز مشهور به زال شار می افزاید که شهادتتان مبارک باد مجاهدین واقعی افغانستان. حسبنا الله و نعم الوکیل. الله بزرگ برای ما کافی است. قابل یادآوری است که پس از سقوط دولت اشرف غنی در کابل طالبان بر پنجشیر هجوم بردند و تا هنوز جنگ در این ولایت ادامه دارد. خبر بعدی، آمریکا سفارتش را در بلاروس تعطیل کرد، اما چرا؟ پس از افزایش تنش‌ها در اوکراین، ایالات متحده آمریکا اعلام کرد که سفارتش در بلاروس را بسته است. وزارت خارجه آمریکا گفته است که با کارکنان غیر ضروری سفارت این کشور در روسیه اجازه خروج از این کشور را داده است. آنتونی بلینکن وزیر امور خارجه آمریکا همچنان در بیانیه از تعلیق عملیات سفارت آن کشور در منسک خبر داده است. او گفته است که این اقدامات را به دلیل مسائل امنیتی و ایمنی ناشی از حمله غیر قانونی غیر موجه نیروهای نظامی روسیه در اوکراین روی دست گرفته‌اند. گفتنی است که پس از حمله روسیه بر اوکراین بلاروس در کنار روسیه ایستاده است و این سبب شده است که روابط غرب با این کشور تیره شود. این در حالی است که نماینده رسمی وزارت دفاع روسیه اعلام کرد که نیروهای هوانوردی نظامی کشورش بر کل خاک اوکراین برتری هوایی به دست آورده است. او به خبرنگاران گفته است که هوانوردی روسیه به گفته وی طی 24 ساعت گذشته نیروهای هوافضایی روسیه 8 واسطه زرهی جنگی به نام بک M1، سامانه های دفاعی هوایی S-300 و M1 بک، 3 موقعیت رادیویی با اسکاه های P-14، 4 فروند و هواپیماهای جنگی را در زمین و 1 فروند دیگر را در هوا منهدم کرده اند. گفتنی است که ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه اعلام کرد که در مورد اجرای عملیات نظامی ویژه در اوکراین تصمیم گرفته است. او در یک سخنرانی تلویزیونی خطاب به شهروندان روسیه گفت که شرایط نیازمند اقدام قاطع و فوری ما است. جمهوری های مردمی دونباس با درخواست کمک بر روسیه متوسل شده اند و گفته رهبر روسیه تمام مسئولیت این خونریزی بر عهده وجدان رژیم حاکم بر اوکراین خواهد بود. و از تلاش ارتش اوکراین خواست که از دستورات جنایتکارانه مقامات اوکراین پیروی نکنند، سلاح‌های خود را بر زمین بگذارند و خانه‌های خود بروند. بعداً وزارت دفاع روسیه اعلام کرد که نیروهای مسلح روسیه هیچ حمله موشکی و هوایی یا توپخانه و شهرهای اوکراین انجام ندادند. زیر ساخت‌های نظامی تأسیسات دفاعی هوایی، فرودگاه‌های نظامی و هوانوردی توسط تسلیحات با دقت بالا از کار افتاده‌اند. این وزارتخانه اطمینان داد که افراد غیر نظامی در اوکراین در خطر نیست.